چی میشه اگه اون قفسی که دورت حس میکنی میله نداشته باشه؟ بلکه تماماً از کلماتی ساخته شده باشه که بی صدا به خودت میگی. ما تمام عمرمون منتظر مقصدی هستیم که هیچ وقت نمیرسه و به سمت آینده‌ای میدویم که چیزی جز یک شبح نیست و تنها چیزی که واقعاً وجود داره رو از دست میدیم. زیر تمام سر و صدای زندگی تو یک سکوت عمیق دفن شده، یک در مخفی که فقط وقتی باز میشه که در زدن رو تموم کنی و فقط گوش بدی. تا ثانیه آخر این ویدیو با من باش، چون آخرش یک حقیقتی پنهان شده، یک کلید طلایی که نه فقط نگاهت به دنیا بلکه خود بودنت در دنیا رو تغییر میده. قبل از اینکه این در رو باز کنیم، اگه آماده‌ای که فراتر از دنیای مادی رو ببینی و به عمق دانش پنهان معنوی سفر کنی، با لایک کردن، سابسکرایب و زدن زنگوله به کائنات علامت بده که آماده بیدار شدنی. فصل اول، بار سنگین مفسر درون. توی شلوغی بی‌امان دنیای امروز، ذهن ما شده مثل موتوری که نمیدونیم چطوری خاموشش کنیم. خواسته های ما تمنی ندارن، گشنگی که هیچ وقت سیر نمیشه و ما اغلب لذت ساده و قدیمی فقط بودن رو فراموش میکنیم. من و تو مسافر زمان شدیم. ما به ندرت اینجا هستیم، یا داریم حسرت دیروز رو میخوریم یا با ترس به فردا فکر میکنیم. ولی وقتشه که بیدار شیم، وقتشه که با تمام وجودمون، نه فقط با عقلمون، درک کنیم که لحظه حال تنها چیزیه که واقعا داریم، تنها جاییه که زندگی واقعا توش جریان داره. بیا الان رو نقطه مرکزی زندگیمون کنیم. یک تمرین ساده هست که هر روز انجامش میدی ولی احتمالاً هیچ وقت واقعاً تجربهش نکردی. راه رفتن آگاهانه. دفعه بعد که داری از جایی به جای دیگه میری، مثلا از ماشین تا دم در خونه یا توی راهرو، ازت میخوان جور دیگه‌ای ببینی و بشنوی. سعی کن این کار رو بدون صدای همیشگی توی سرت انجام بدی. اون نیاز همیشگی به اسم گذاشتن، تفسیر کردن و برچسب زدن به هر فکر و حسی که میاد رو رها کن. ما معتاد شدیم به مفسر، همون صدایی که توی سرت زندگی رو روایت میکنه. یه گل میبینی و ذهن فوراً میگه این یه روزه، قرمزه، ازش خوشم میاد. یه آدم میبینی و ذهن میگه عصبانی به نظر میاد، ازش خوشم نمیاد. عادت کردیم همه چیز رو برچسب بزنیم و دسته‌بندی کنیم. ما تشنه این هستیم که دائم بگیم چی رو دوست داریم و چی رو دوست نداریم و اینطوری یک جنگ همیشگی با آدم‌ها و موقعیت‌ها درست می‌کنیم. ولی شاید این فقط یه عادت باشه، یه شیار که عمیق توی مغز حک شده و مثل هر عادتی میشه شکستش. بخش شگفت‌انگیز ماجرا اینجاست که این کار به هیچ تلاشی نیاز نداره، به انجام ندادن نیاز داره. تنها کاری که باید بکنیم اینه که اجازه بدیم هر لحظه همون طوری که هست باشه. به جای اینکه روی صدای باد اسم بذاری، فقط ارتعاشش رو بشنو. به جای اینکه حس خورشید روی پوستت رو نامگذاری کنی، فقط گرماش رو حس کن. وقتی اون چیزی که هست رو بغل میکنی و میپذیری، به سطح عمیق‌تری از خودت میرسی. در این سطح عمیق، حال درون تو دیگه وابسته به قضاوت‌های خوب و بد ذهنت نیست. با بله گفتن به تمام شرایط زندگی و پذیرفتن لحظه حال همونطور که هست، آرامشی رو کشف میکنی که دنیا نمیتونه بهت بده و برای همین دنیا هم نمیتونه ازت بگیرتش. فصل دوم، باز کردن گره‌های وابستگی. در جستجوی آرامش و شادی، ما اغلب خودمون رو گیر تار عنکبوت پیچیده‌ای از وابستگی ها می‌بینیم. ذهن ما مدام به افکار، آرزوها و انتظارات می‌چسبه و پرده‌ای می‌بافه که سادگی بودن رو می‌پوشونه. ولی اگه بتونیم این تار رو باز کنیم چی؟ اگه بتونیم چنگال افکارمون رو شل کنیم و تسلیم لحظه حال بشیم. در همین رها کردنه که یک حقیقت بزرگ رو کشف می‌کنیم. آرامش و آزادی واقعی وقتی میاد که از زندان وابستگی بیرون بریم. وابستگی ما رو زنجیر میکنه به دنبال تایید و رضایت بیرونی دویدن. ما میچسبیم به این باور که خوشبختی و ارزش ما وابسته به رسیدن به یه نتیجه خاصه.
یا داشتن یه چیز خاص یا تایید یه آدم خاص. اما این تلاش بیپایان ما رو همیشه ناراضی نگه می‌داره. همیشه دنبال سرابی هستیم که هیچ وقت بهش نمیرسیم. یه راه دیگه هست. راهی برای رهایی که در آغوش گرفتن سادگی بودنه. این راه با درک این شروع میشه که هیچ چیز موندگار نیست. چسبیدن به چیزهای گذرا فرمول رنجه. هر چیزی که دور و برت میبینی در حال فرسودن یا دوباره متولد شدنه. چسبیدن بهش مثل چسبیدن به مه میمونه. با شل کردن چنگمون روی انتظارات جا باز میکنیم برای رقص اسرارآمیز زندگی. مقاومت نکردن در برابر فکرها کلید دیگه این سفره. خیلی هم مدیتیشن رو با جنگ اشتباه میگیرن. سعی میکنن ذهن رو به زور ساکت کنن، ولی ذهن ما کارش همینه، ساختن جریان بیپایانی از فکر و قضاوت. اگه با موجها بجنگی غرق میشی. ولی اگه بتونیم یه قدم عقب بریم و فقط این فعالیت ذهنی رو تماشا کنیم چی؟ بدون اینکه توش گیر بیفتیم. تصور کن نشستی کنار رودخونه و افکارت آب در حال جریانن. بعضی وقتا آب زلاله، بعضی وقتا گلالود، بعضی وقتا خروشان. ولی تو اون آب نیستی. تو کسی هستی که داره رودخونه رو تماشا میکنه. با تمرین تماشا کردن بی‌طرفانه افکار میتونیم از کنترلشون خلاص شیم و خودمون رو باز کنیم به روی خرد بالاتر که فراتر از فکر محدود ماست. اینطوری زیبایی حضور رو کشف میکنیم. هنر کاملا حاضر بودن در این لحظه. این لحظه، این الان ابدی همیشه کامل بوده و هست. هیچ کاری لازم نیست انجام بشه. هیچ تفسیری لازم نیست. فقط بذار زندگی باشه. بذار از تو عبور کنه بدون دخالت همیشگی ذهن. اینطوری آرامشی رو پیدا میکنی که فراتر از فهمیدنه و هماهنگی رو حس میکنی با کمال ذاتی خود هستی. فصل سوم، هوشمندی سکوت. توی دنیای فکر خیلی از رنجها و غمها از اینجا میاد که ما اشتباهی باور میکنیم هر فکری که از سرمون رد میشه حقیقت مطلقه. این موقعیت‌های بیرونی نیستن که باعث ناراحتی میشن، بلکه فکرها و تفسیرهای ما درباره اون موقعیت هاست که ما رو ناراضی میکنه. با شناختن این حقیقت میتونیم هویتمون رو از این فکر رو جدا کنیم. ما خودمون رو به عنوان اون جوهری میشناسیم که فراتر از صدای ذهنه، به عنوان سکوتی که زیر سر و صدای ذهنی پنهانه، به عنوان عشق و شادی که زیر پرده درد وجود داره. این خودآگاهی حس آزادی و نجات و روشنی رو با خودش میاره. در طرح بزرگ زندگی یک دعوت عمیق وجود داره، دعوتی برای بیرون اومدن از سایه‌های گذشته و آینده و غرق شدن کامل در آغوش درخشان لحظه حال. در همین قلمرو مقدسه که رهایی واقعی منتظره. قلب این سفر دست کشیدن از نیاز سیری ناپذیر ایگو یا همون نفس برای کنترل. ایگو همون همراه همیشگیه که قصه های جدایی و خواستن رو زمزمه میکنه. میخواد تجربه های ما رو طبق میل خودش شکل بده. صدای بیوقفه توی سرمون که انگار هیچ وقت ساکت نمیشه، وسوسه شکل و فرم داره و از مهمترین بعد وجود انسان غافله. امر مقدس، سکوت، بی فرمی، امر الهی. اما وقتی چنگال تفکر زیاد رو شل کنیم، یه تغییر شگفت‌انگیز اتفاق میفته. ادراک ما از واقعیت عوض میشه. وقتی دست برداریم از برچسب دادن وسواسی به همه چیز و وابستگی به داستان شخصیمون رو رها کنیم، بیدار میشیم به سرزندگی این لحظه. حضور پدیدار میشه و جایگزین اون تصویر ذهنی از خود میشه. بزرگترین دستاورد زندگی ما توانایی ساکت بودنه. خرد از حفظ آرامش و سکوت درونی میاد. فقط نگاه کن و گوش بده. هیچ چیز دیگه‌ای لازم نیست. پرورش حالت آرامش در حین نگاه کردن و گوش دادن هوش اصیل درون تو رو فعال میکنه. پس بذار این آرامش درونی کلمات و اعمالت رو هدایت کنه. موقعیت‌هایی هست که هیچ جواب یا توضیحی نمیتونه راضی کننده باشه. اون لحظات دعوتیم برای شیرجه رفتن به عمق اسرار هستی. شاید کسی که ناامیده میاد پیش تو و تو نمیدونی باید چی کار کنی یا چی بگی. اما وقتی با تمام وجودت بپذیری که نمیدونی، وقتی اون تلاش بیهوده برای پیدا کردن جواب با فکر محدودت رو رها کنی، اتفاق عجیبی میفته. با تسلیم شدن
جا باز میکنی تا هوش بزرگتری از طریق تو عمل کنه. حتی فکر کردنت هم از این سود میبره، چون اون هوش گسترده توی فکرت جاری میشه و بینش‌های جدیدی میاره. پس خیلی مهمه که ریلکس باشی و با ندانستن در صلح باشی، چون در همین حالته که جوابا میان. وقتی از درون مقاومت نکنی، خودت رو باز میکنی به روی آگاهی نامشروط که بی نهایت سریعتر از ذهن انسان عمل میکنه. این هوش عظیم میتونه از طریق تو بیان بشه و هم از درون و هم از بیرون راهنمایی کنه. فصل 4، هنر تسلیم. برای همینه که وقتی مقاومت درونی رو کنار میذاری، اغلب میبینی که شرایط بهتر میشن. اراده‌ای که توی کارها جاری میشه دیگه از طرف ایگو نیست. اراده کوچیکتر باید کنار بره تا اراده قدرتمندتری جاری بشه و موقعیت رو مدیریت کنه. مثلا در بودیسم به این میگن عمل درست که فقط از یک سطح درست از آگاهی میاد. اما قبل از اینکه عمل درست بتونه ظاهر بشه، باید ایگو رو پشت سر بذاری. با عبور از محدودیت‌های ایگو، فضایی میسازی برای خردی بالاتر که اعمالت رو هدایت کنه. این یک فرایند دگرگون کننده است که به فروتنی، تسلیم و اعتماد نیاز داره. خود دیگه با فرم، افکار یا احساسات یکی نمیشه و تو خودت رو به عنوان چیزی بی فرم، به عنوان فضای آگاهی میشناسی. حالا به این لحظه نگاه کن. ببین ذهن چطور این لحظه رو دسته‌بندی میکنه و چطور این فرایند دائم برچسب زدن، این صادر کردن حکم‌های همیشگی درد و ناراحتی درست میکنه. با تماشای مکانیسم ذهن از الگوی مقاومت بیرون میای و اجازه میدی لحظه حال همونطوری که هست باشه. این بهت یه نیم نگاهی میده به حالتی درونی که از شرایط بیرونی آزاده. حالتی از آرامش واقعی و عمیق. حالا این لحظه رو دقیقاً همونطور که هست بپذیر. تسلیم این لحظه شو، نه تسلیم داستانی که داری باهاش تفسیرش میکنی. تسلیم یعنی رها کردن نیاز به فهمیدن و راحت بودن با چیزی که نمیدونی. وقتی تسلیم میشی، حس خود تغییر میکنه. خود دیگه با واکنش یا قضاوت ذهنی یکی نمیشه و تبدیل میشه به فضایی در اطراف اون واکنش یا قضاوت. خودت رو به روی این آگاهی نامشروط باز کن. تمرین کن که بدون فکر نگاه کنی و گوش بدی. آرامش و سکوت درونی رو حفظ کن. بعد بذار زندگی باشه. و این همون چیز طلاییه که اولش بهت قول دادم. رازی که جلوی چشم پنهان شده. وقتی بالاخره دست از جنگیدن با لحظه برداری، وقتی واقعاً بذاری زندگی باشه، میفهمی اون تویی که داشت تقلا میکرد هیچ وقت واقعاً وجود نداشته. اون تقلا یه سایه بود. اون اضطراب یه داستان بود. تو اون شخصیت توی فیلم زندگیت نیستی. تو اون پرده‌ای هستی که فیلم داره روش پخش میشه. پرده هیچ وقت با آتیش توی فیلم نمیسوزه و با اقیانوس روی پرده خیس نمیشه. تو اون آگاهی وسیع و ساکت پشت همه چیز هستی. تو در امانی. همیشه در امان بودی. ممنونم که تماشا کردی و در این سفر به درون سکوت همراه هم بودی. اگه این ویدیو روحت رو لمس کرد، با کسی که به آرامش نیاز داره به اشتراک بذار. مراقب خودت باش و فقط باش.